پس ببینید این جمله رو یه بار دیگه معنا کنم. ما 1000 اسم خدا رو امشب و در شب‌های آینده میخونیم. هر اسمی از اسماء خدا رو که میگید دلها نورانی میشه، انسان حضور خدا رو احساس میکنه. او غنی است، او غنی است، او نیاز انسان رو برطرف میکنه، او میشنود، او سمیعه، او مجیبه، او میبیند. وقتی انسان خدا رو حاضر دید احساس میکنه بی خودی دنبال دیگران میرفته، فقط باید دنبال خدا میرفت. به خدا عرضه میدارد سبحانک یا لا اله الا انت، جز تو الهی نبود، من دنبال کی رفتم؟ برای کی قصه خوردم؟ برای کی خوشحال شدم؟ عنایت فرمودین؟ وقتی به اینجا میرسه میگه خدایا من قصه بی خودی خوردم، من بی خودی دنبال دیگران رفتم، خودم رفتم دنبال آتش، خودم رو اسیر کردم. القوس القوس، خدایا تو منو نجات بده. خلصنا من النار یا رب، ما رو از ولایت غیر خودت، از ولایت غیر امیرالمؤمنین رها کن، به ولایت امیرالمؤمنین برسان. این همون خلص، این ولایت علی ابن ابی طالب حسنیه. امشب شبی است که انشاءالله ما باید به برکت امیرالمؤمنین، به برکت قرآنی که در این شب نازل شده، به برکت امام زمان علیه السلام از این گردنه عبور کنیم و خودمون رو به ولایت اهل بیت برسانیم و انشاءالله با ورود به ولایت امیرالمؤمنین از آتش جهنم نجات پیدا کنیم انشاءالله. خب حالا عنایت بکنید، الحمدلله شما عزیزانی که اینجا جمع شدید، چه اونایی که دورن نزدیکن خودشونو به حرم حضرت معصومه رسوندن، همه اونا کسایی هستن که خدای متعال قد فک رقابکم من النار، خدای متعال شماها رو گرفته از دنیا و تعلقات دنیا این شب قدر آورده اینجا. خیال نکنید اگه خدای متعال دعوت نکنه ما میتوانیم بیایم. خدای متعال یکایک که شما رو دعوت کرده و با پای خودمون ما نیومدیم اینجا، ما رو دعوت کردن، ما رو آوردن. الحمدلله همه دوستان امیرالمؤمنین، همه دوستان اهل بیت کسانی هستند که خدای متعال اونا رو از آتش نجات داده. انشالله امشب آمدیم کنار کریمه اهل بیت که ایشون میدونید مقام شفاعت داره، حرمش حرم 14 معصومه، شأنی از شفاعت 14 معصوم به ایشون داده شده. ایشون خلاصه حرمش دریای توحید، مشربه است که میشه از اینجا توحید رو گرفت، معارف رو گرفت. ای کسی امشب از دست حضرت معصومه انشاءالله شفاعت رو، برات شفاعت رو بگیره، برات توحید رو بگیره، راهش به سوی خدای متعال و اهل بیت باز میشه انشاءالله. امیدواریم که خدای متعال هممون رو در این شب، عرض کردم هر کی آمده حرم حضرت معصومه خیلی جای فوق العاده است، خیلی خدای متعال نعمت به ما داده، به همه نعمت داده، ولی این نعمت ویژه‌ای که خدای متعال داده ما رو جمع کرده دور شمع وجود حضرت معصومه، حرم ایشون که حرم اهل بیت، حرم صدیقه طاهره سلام الله علیهاست. انشاءالله امیدواریم به برکت حضرت احدی امشب دست خالی بر نگرده، که من یقین دارم بر نمیگردد. شک نکنید، خدای متعال ما رو صدا زده تا اینجا آورده، آمده اید، محال است خدای متعال ما رو دعوت کنه تا اینجا بیاره دست خالی برگردانه. فقط اونی که عرض میکنم اینه، مواظب باشید امشب از خدا کم نخواهیم، با خدا هم قید نکنیم چه بده چه نده، از خدا بخوایم خدایا همه اون چیزایی که به خوبانت میدی به من بدی. دیدید تو دعا به ما یاد دادن ادخلنی فی کل خیر ادخلت فی محمدا و آل محمد، خدایا صلی علی محمد و آل محمد و عجل در هر خیری که محمد و آل محمد وارد کردی منو وارد کن، از هر شری که محمد و آل محمد رو خارج کردی منم خارج بکن. اینجوری انشالله از خدای متعال در این شب بخواید، با خدا هم قید نکنید چیز خاصی به ما بده، همه چیز بخواهید، به هیچ چیز رو کم نگذارید. از خدای متعال معرفت بخوایم، محبت بخوایم، توحید بخوایم، مغفرت بخوایم، پیروزی اسلام رو بخوایم، ظهور امام زمان علیه السلام رو بخوایم. انشاءالله خدای متعال امشب دعوت کرده و احدی رو دست خالی رد نمیکنه. به اندازه همتمون انشاءالله امشب خدای متعال به ما عنایت میکنه. خب انشاءالله آرام آرام آماده بشیم، قرآن به سر بگیریم. شب شب امیرالمؤمنین علیه السلام هست. شنیده اید وجود مقدس امیرالمؤمنین این ماه در ماه رمضان آخر عمرشون کاملا منتظر بودن. گاهی بالای منبر صدا میزدن حسن هم چقدر از ماه رمضان گذشته، فرمودن انقدر، حسین جان چقدر از ماه رمضان مونده، انقدر.
فرمود زود است که محاسنم با خون سرم خضاب بشه، به من دروغ نگفتم. شنیدید وجود مقدس رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم خطبه شعبانیه رو خوندن در ماه شعبان. بعد از خطبه‌ای که خوندن گریستن. امیرالمومنین فرمودن یا رسول الله ما یبکیک، چرا گریه میکنید؟ چه موجب اشک شما شده؟ فرمود به خاطر اون چه که در این ماه بر شما جاری میشود. حلال میدونن خود خون شما رو در این ماه میریزم. میبینم که شقی ترین افراد با ضربه شمشیر فرق شما رو میشکافه، محاسنتون خضاب به خونتون میشه، خون سرتون میشه. لذا امیرالمومنین علیه السلام در این ماه رمضان آخر منتظر بودن. این شب 19 مهمان خانه دخترشون بودن. همه شنیدید. سر سفره افطار برای امیرالمومنین ارواح نافداه نان جو با نمک با شیر سر سفره گذاشتن. وجود مقدس امیرالمومنین فرمود دخترم، نمازشون رو خوندن، سر سفره نشستن، فرمودن دخترم کی دیده ای سر سفره پدر دو نوع خورش باشه؟ یکی از این دوتا رو بردار. دست برد نمک رو برداره، فرمودن نه دخترم شیر رو بردار. چند لقمه نان و نمک تناول فرمودن. بعد مشغول به عبادت شد امیرالمؤمنین علیه السلام. نخوابیدن امشب رو. گاهی می آمدن بیرون نگاه میکردن به آسمان. میفرمود آری این شب همون شب است، به من دروغ نگفتن. ما کذبت ولا کذب، نه به من دروغ گفتن نه من دروغ میگم. نشانه های اون شب بر امشب همان شب است. وقت سحر شد، نوشتن آماده شدن برن مسجد. مرغابی آمدن سر راه حضرت رو گرفتن. حضرت سفارش اونها رو کرد، از سر راه کنار زد. حلقه در کمربند امیرالمؤمنین علیه السلام رو گرفت، کمربند خودش رو محکم بست، اشعاری خون که معناش این بود یا علی آماده باش. هرچه اصرار کردن آقا امشب مسجد نرید، فرمود نه. آمد مسجد، خفته ها رو بیدار کرد، بالای معزنه رفت. آخرین اذان رو امیرالمؤمنین علیه السلام گفتند. وارد محراب عبادت شد. صلی الله علیک یا امیرالمؤمنین. به نماز بست قامت، که نهد به عرش پا را. به خدا علی نبیند به نماز جز خدا را. چو بگفت نام الله و ادا نمود اکبر، بگرفت هیبت حق همه ملک ما سوا را. نبود مثل سجد خوشتر به خدا قسم علی را، که خدای میپسندد به سجود او دعا را. به نماز آخرینش چه گذشت من ندانم، که ندای دعوت آمد شه ملک لا فتا را. شب تار از این مصیبت بدرید سینه خود، اثرات این سحر شد همه جای آشکارا. مشغول نماز شد، وقتی سر از سجده بر می داشت حضرت رو هدف قرار داد. خدا لعنتش کند. منادین داداد تهدمت والله ارکان الهدی.
وانفسمت العروة الوثقى قتل علي المرتضى قتله اشقى الاشقیاء. همه هجوم آوردن به مسجد، دیدن امیرالمؤمنین غرق در خونه. میفرماید فزت و رب الکعبه، به پروردگار کعبه فائز شدم، رستگار شدم. خاکهای محراب رو به سر میریزد. منها خلقناکم و فیها نعیدکم و منها نخرجکم تارة اخرى.